به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، برنامه نامه مرا علیحده نشر کنید. شماره 58 را امروز تقدیمتون می نماییم. زیر عنوانی در همدانی با پل مردم راه می سازند. افتخار به نام پیشوا، این دولتداری است. بیننده عزیز گرامی، مسئله که در این نامه آورده شده است قبلا و نه یک بار و دو بار در صفحات رسانه ها مخصوصا در اصلاح نت مطرح گردیده است. در شبکات رسالت خود ما این نامه را هم نشر خواهیم کرد. اگرچه بعید است که این حکومت از چنین عملها دست بکشد، بلکه ما مطمئنیم و دیده ایستاده ایم که بیش از گذشته همچنین اجبار و فشارها بالای مردم را افزوده ایستاده است. امام علی رحمانوف و حکومت وی این سیاست را پیشه کرده است که نباید خلق تاجیکستان نفس آسوده و راحت بکشد، همیشه در بندی یک تشویش و سرگردانی گرفتار باشد. جیب مردم باید همیشه خالی کرده شود. گپ درباره چی می رود؟ چند سال اخیر است که حکومت رحمانوف تمام مصارف و خراجات عرصه های اجتماعی، مسئولیت و عهدهداری های کانستیتوسیونی خود در این زمینه ها را بر دوش و شانه های مردم بار و واگذار کرده است. با بهانه این یا آن سنه و جشن، مثلا 30 سالگی یا 35 سالگی استقلالیت، جشن روز کانستیتوسیا که فلان عدد انشاءات ساخته بشود، از مردم مظلوم، مهاجران کاری و صاحبکاران با ننگ و ناموس پول ستانده ایستاده است. با تطبیق این تجربه نادیر و نیستن در جهان از اجرای عهدهداری و مسئولیت‌های خود گریخته و صرف نظر کرده ایستاده است و از این هم بدتر این همه را با نام خودش دکومنت کرده ایستاده است. این نامه را یک تن از جوانان غیور و بیباک دهه دره کلات فرستاده است. بله بیننده عزیز گرامی، دره کلات، من از دهه دره کلات ناحیه همدانی ولایت ختلان هستم. فعلا من در داخل وطن در همین دهه هم. برادر محمد اقبال صدرالدین، باور میکنی از این وضع حال بیزار شدیم، از تاجیکستان بیزار شده ایم. من در حیرتم که این پیشاب ملت خودش چیکار میکرده باشد، یگان جا را یگان چی را برای این مردم میسازد یا فقط برای عائله‌اش کار میکند. چند روز است که مردم دهه را در کروچاک در زنجیر گرفتند. هر روز و هر شب گپ یک تو: سهمتان بگذارید، این خیری جوریه است، ثوابی به حد میگیرید. عجب، چرا سهم را فقط مردم می سپارد؟ خیر جاریه مگر فقط برای خلق عادی است؟ ثوابی به حد منصبداران بر رحمانوف لازم نیست مگر؟ انشاءالله به نزدیکی جناب عالی می آید، از فیض و برکت سفر جناب ده همان آباد می شود. ای خدا بگیره شما و جناب و پیشوتونه که مردم پول جمع کنند، مردم حشر کنند، خودش خرج و مصرف کند و منفر شد به قدوم جناب چی رب داره آخر؟ حالا ما زیر فشار و تهدید و تأکیدی کوچه های درون ده را منفرش کرده ایستادیم. سوم بدهین، سهمتان همان سهم خانه‌تان بسپارید. بله ساخته ایستادیم، مکتب کرده ایستادیم، بلنیسه ساخته ایستادیم، ورزشگاه ها ساختیم، همش با پول مردم بیزار شدیم. این گداها آخر. برادر محمد اقبال، برای شما نوار صحبت های 3 نفر از کلان های ده را در رابطه با این مسئله میفرستم. این 3 ثبت که دست شما میرسد از همین گداها هست که یکی از شرف، دیگر شاکیر و سومی حاجی سعید نام دارد. رنگ گداها خانه به خانه میگردند. خواننده عزیز و بیننده گرامی اصلاح میدیا، این بود نامه یک برادر از این ده و حالا اینجا متنی صداهای این 3 نفر را که در دستمان هست به شما پیشنهاد می نمایم و خودتان خواهید فهمید که آیا منفرش سازی راه ها که چنان در پیام آخرش امام علی رحمانوف اعتراف اعلان کرد که حدود 3000 کیلومتر را تشکیل داده است. دقت دهید. قابل ذکر است که طی 3 سال اخیر در کشور بیش از 3000 کیلومتر راههای محلی، از جمله 2,600 کیلومتر از حساب صاحبکاران و اهالی بنیاد و تجدید گردیده. حالا این اقدام نیک با مرام ادامه دارد. با استفاده از فرصت به همه صاحبکاران و مردم شریف تاجیکستان
برای سهم ارزنده در تجدید و ساختمان راه‌ها، بنیاد مؤسسه‌های اجتماعی بخصوص مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی و میانه عمومی و دیگر کارهای آبادانی و بنیادکاری با میل و خواهش مردم است یا با اجبار و فشار و تهدید. این متن صحبت‌های همان 3 نفر از مسئولان دهه دره کلات ناحیه همدانی است که چگونه مردم را وادار و مجبور کرده ایستادند که پول بدهند. دقت دهید به صدای اول. اینا برادرها دیدیم که ای حساب جماعت معاون رئیس ناحیه گروه ستاد بابای ایشان همه برای مبلغ. این برادرها دیدیم که رئیس جماعت معاون رئیس ناحیه گروه ستاد بابای ایشان همه برای مبلغ جمع‌آوری خانه با خانه گشته‌اند. مقصد که سهمتون رو بگذارین که اسفالت با عید غوث‌تر بیاید. همه میگه با دستگیری شما شدگی انشالله زنده و سربلند باشید. این دیگه دیدین که گروه استاد شاید که خونه نرون بالا اسفالت خوب روان. ولی ما باور داریم شب چند کس اونجا خواب میرن که خواب رفتین علا بیره خوری با اینجا خواب نرین که با اینجا خوری هم سه میجقه هم اگه موشی میجقه لو ده خوری. خوب بیننده گرامی صدای دیگر را گوش کنید. میدانیم برادرو همین سخنهای من بسیار تا نمیفوره نیکی انشالله که بعد انجام کار همه تا با این سخنهای من میفورد. میدونم برادرو همین سخنهای من بسیار تا نمیفوره نیکی انشالله که بعد انجام کار همه تا با همین سخنهای من میفوره. همه با من را مینداری بیان میکنین که حجی گپ نیست. کوشش کردی در همین دیها همین گپا را گفتی ما را نمیفوره تا همین گپای تو ما را معقول شدی نه با همین گپای تو ما اومدیم. همه انشالله که سر خلاصه میایین ولی انجام با انجام برسه کار. از همه تینا خواهش میکنم از همین دهه دره کلات باورم کنین اگر یک تین ما در فایده نیست نه که ما برای ثوابیت برای همین دهه برای مردم دهه برای فرزندمون که بعد سر ما با همین راه بروه بگن که همین پدر ما در همین دهه خدمت کرده پدر ما در همین دهه سهم گذاشته جیانمون با همه کدوم همسایه کسته بگه که ما مردم محل همین یک اقدام گرفتیم اقدامی نگرفتیم همین را ما مردم محل پدرای ما ساخت بابای ما ساخت. اینا ببینید تا حضیره همه رئیس ظریف میگه میره حرکت خیلی برکت شده. ببینید که چه خیلی اقدامی خوبه ای کار تا وقتی که هسته همین اسفالت در صوابع جر همه ما و شما میرسه برادر عزیز. خدا همه تا برکت تا برادر عزیز. بیننده گرامی خیلی جالب است نه؟ اکنون ببینید صدای دیگر را. سلام علیکم برادرای بننگ و بناموس. امروز هم از شهیدین دیدین. سلام علیکم برادرای بننگ و بناموس. امروز هم مت شهیدین دیدین که انشالله که در دهه کارهای راهسازی اسفالت پوشکنی سر شید. حالا که غم بتینه و وجدانه که هسته امرا غم بتینه ببرین بیرون ببینی یک کم طرف غم بتینه و وجدانه همه وجدانه که غم داده انشالله که او سهم خودش 100 برمان میگیره. یک کم طرف وجدانه غم بتینه انشالله که میگذره راه اسفالت میشه و اینجا با دروازه کردن در کاره بچه ها همه تکنیکای میبینید در اونجا و یکون تشاش نهار آمگی نیست همه اوشون قطعه همه همون مبلغ قطعه همه امیر از خوده و همون خاطی برادرها کدومی سهمی خانه شن اگذاشته های شما احترامانه خواهیش بگذارین سهماتون به طرفی نکنید. محله 1 2 3 4 کدام محله نباشه بگذارین سهماتون بگذارین انشالله که بود میشوه خیلی جوریه بود میشوه بعد دیگه دروازه تا 10,000 هوی میکنی و میپوشی 10,000 این همین سهم تک نگذاشته باشی این همین خودت بیس بگیره که میگذاره همون تا پاپشه در اسفالت میچسبه آیپود میبره پاپشید اگر سهم تا نگذاشته باشی نه که گذاشته باشی اگر باورم که
پویدیش بگذار هیچی نمیشود. برای که خیر جوریت تو جسم گذاشتی. زنده و سربلند باشی، یک حرکتی دیگر کنی. بیایید بیننده گرامی ببینیم صدای دیگر را. احسان حاجی محمد سعید رحیموف، احسان، زنده باشی، حرکت کردسته. احسان حاجی محمد سعید رحیموف، احسان، زنده باشی، حرکت کردسته. ایشالله خلقت خوش رو گوش کردسته. ایشالله لو پاویلتو که توزه کنن اسفال با صفت میه، به صفت نمیه. ایشالله که مسئله مبلغ دم اگر در روز سه روز دوم هفته دم خیلی حرکت کنن، ایشالله که یک بهبودی میشه و یک پیشروی میشه در همین مسئله اسفال خط. احسان، حرکت کن. خوب بیننده گرامی، باز هم صدای دیگر دقت دید. بیاین برادرها بی‌طرفی نکنین. مردمی محله ایسه از همتون احترامونه خواهش میکنم. خوب این برادرها بی‌طرفی نکنیم. مردم محله سه از همه تکنه خواهش میکنم. همین تکنیکال در محله خودمون این سهمگذاری کنیم، بی‌طرفی نکنیم. همون سهمایی که در همین خانه‌هاتون گذاشتگی هستن همون را خطیه بسپرین برادرها. التماس یک 3-4 روز دیگه وقت اینا برادرها 500 سومونه 300 سومونه چند سمی که زوره زوره امید چینم یافت 3-4 روز انشالله در نون تونجون برادرها بسپرین هم سهمتون. این روز مثلا 300 سم پارتو پگه 300 سم دیگه پارتو انشالله که همون سهم خونات بود میشه. این برادرها همه کسا لاوز کرده بودیم، سخن کرده بودیم، از یک ریمو سر ببریم و هم تکنیکو بدروین امی اسفال بیاین همون شرکتی بوبه جایز با امی اسفال بنیت اسفال امی دیها دا بدروین امی دیها نبروین ما ان شاء الله که سهمی خودمون میگذاریم. اینا ببینید برادرها اومدن چک پارتویتون سسته، سهمگذاریتون بنویسته. برادرها از همه احترام خواهش میکنم این سهمتون بگذارین امی اسفال با انجام برسونین به سطح بلند. سفر کوری محترم جناب ولی ان شاء الله که به نهایت به همون عبود میشه و با پای قدم محترم جناب ولی ان شاء الله برکت در ممکن در ده خیمون با بسیارتر ارزانی بگرده. ببینید خدا برکت بده. اکی حاجی ما اکی حاجی میکروزا سعیدفو چخل اقدامای خوب گرفتن، بالین سر در سطح بلند ریمون میکنن. همه در ده خیمون برای عبودی ده خیمون کوشش کردن برادر عزیز. همون برادرها در همین دهه خمون روز زندگی نکردن که از بیرون از دهه هستن برای همین دهه عبودی کردن، سهمگذاری کردن که همین دهه عبود شما مردم همین دهه عذاب نکشن از جهت بیمارخانه شون، از جهت همه کارو. از همه چیزا خواهش میکنم برادرها سهمتون رو بگذارید. الله همه تبارک الله برادرای عزیز. خب رفیقا با معلومات شما رسانیده می شود که گرچنده که این شب نمایش رو دارم در سیتور همه روی خط ادامای را تمایش رو کردیم و ادامای را دیدیم که اقدام اولیم تو خود و سهمی از بنده خود رو در راه نگذاشتن. گرچنده راه تمام شده باشن در بیخ این راسته که مکتب بود می شود در راسته که اینایی مرده که میرتورشون بود می شود در کلوت سه می شود اینجا بود می شود. میگه همه این شهروندانی در کلوت سه مراجعه میکنیم، التماس میکنیم با کی با خوبی و خسرو و دمای هستن که اولیگان کپیک سهم خشون نگذاشتن. این طریق بدم نکنه رفیقو اولیان وقت هسته برای اون که در دو محله دیگه بود ضرری ما میرسه کوری بود نوشیده نمونه. هممون در یک محله استقامت زندگانی میکنیم، هممون از یک گریبوز هر بروریم کوری هر سه محله یک باره اجرا شود و همین دقیقتاتو حضور رحمتی کرد. سلام مشهور رحمتی. شما اول بوده شده چیکی نمیگه تو کلی مورا بو نه تنگه محله در سر نمیکنن. همین با چکور کردم میکنن. نه بو مصلحت در حالت سیتو در گذراندن ما همین ادامه رو با مگرم که با یک کتا پیدا کنیم و یا اقلا ادامه که یکم برام سهمشون نگذاشتن اقلا بسپرن یک موسم دیگه که با کوری مرده همون یک دهه همون یک مردمیم همون یک محله مدارک رو کوری همون بود شباب همون و با نزدیکین با پیشوای میلاد محترم جانب امام علی رحمت با قدم‌های نخستی خود رمضان میکنن در این همین اصل استوسکندگی میشه با فیض برکت باز هم قبول میشود. میرا فراموش نکنید هیچ کس به چی نیست.
салом алейкум. Ҳамон шахсиятое ки маблағошон мондагиян ва баъзиёш умуман саҳм гузоштагӣ нестанд, рӯзона дар хонашон нестанд, шабона маҷбур шуданд аҳли ситод группаҳои бигарданд хона ба хона. соатам ина 11 дар кор кесаи дахшон дуо кунем ки худованд қувватшон битаво ҳарчи зудтар саҳмҳои мондагишона бигузоранд. نه برادرها ببینین انشالله تو رو ما شروع کردیم برادرها به طرفی نکنین سهمگذاری کنین از همه مردم محله سه احترام خواهش میکنیم برادرها سهمای پدرنامه خانهاتون رسیدگی برادرها همون را بسپارین از همه احترام خواهش میکنم به طرفی نکنین. بار دیگر السلام علیکم ای گروه. نه در دره کلا دو راستادو اسفال کرده رفته است آنجا به طرفی نکنین سهماتون با قدر امکان گذاشته میگه از شما از همه احترامانا خواهش میکنم به طرفی نکنین. به طرفی قدم در کار نیست، به طرفی به شرفی التماس از همتون با قدر امکان سهم بگذارین. ассалому алайкум мардуми баланги баномӯши диҳаи дараи калот, умедворам бародаро хуб ҳастем. бародаро 1000 сомон аз номи саид бачаи ҳоҷи ҳасан саидов ин бародари мо ина 1000 сомон маъракаша накарда 1000 сомон дар диҳаи дараи калот саҳм гузошт. аллои меҳрибон гузаштагиоша раҳмату мағфират ҷойшона ҷаннат кунад, гӯшона пурнуру ҳаврошона зами фарзанди набираи баланги баномӯши диҳазор шод гардонад. парвардигор падару модаршонша дуруст кунад, бедард бенашон кунад, аллои меҳрибон дар хонадоншон ягон нуқсон наредонад. парвардигоро боро ҳамроҳии падару модараш ҳаҷи фазила барошон бонасиб гардонад. аллои меҳрибон дар хонадоншон ҳазрати баракат ҳазрати иброҳим ва ҳазрати исмоил алайҳиссаломро арзонӣ нигоҳ бидорад. омин. зиндаву сарбаланд бошад ка саид аллоҳ баракатон буда. парвардигор касоне ки дар ҳамин деҳат саҳмгузорӣ мекунад худо баракатшон буда. мардуми маҳаллаи се аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем е бародаро биёин ба як гиребон сар барорем, биёин ба як гиребон сар барорем. ака охири роҳ мондааст, бетарафӣ накунед, саҳмгузорӣ кунед, саҳмои хонатонро бисپоред. худо баракатон буда ака, аллоҳ баракатон буда. ина бародаро бубинед раҳ ака ба анҷом мерасад ака, маблағҳои шумо норасида монда ака. худо ҳамата баракат буда бародаро. мехитон бесен як хулоса биёин фикр кунед, ами раҳра бинед ака. аз як гиребон сар барорем, номус кунед бародаро, аз як гиребон сар барорем, ами маҳаллаи се биёин саҳмонро бигзорем. худо баракатон буда. ассалому алайкум мардуми сарбаланди диҳаи дараи калот, субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бод. бародарони азиз, умедворам хуб ҳастен. алон мо дар кӯчаи акаи маҳмадшариф тракторист асфалту ҳамон рост омадааст. технико дар ҳамин ҷо ҳама ҳузур доранд. иншоаллоҳ ки худо хоҳад ягон соат пас бо корро шурӯъ мекунем. аз мардуми маҳалли се эҳтиромона хоҳиш мекунем бародаро, касоне ки дар ҳамин гурӯҳ моро гӯш мекунад, ҳаматон худтон медонед чанд сомон саҳмгузорӣ кардаен аз номи хонатон. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем саҳмотонро бигзорен, бетарафӣ накунем бародаро. агар бихоҳед шумо асфалт дар сатҳи баланд биёя, асфалт 70-80 сол мода бара, бародаро саҳмгузорӣ кунем. на ин ки толка маҳаллаи се, маҳаллаи 1, 2, 4 ҳамада дахл дора. бародарони азиз, аз ҳамато эҳтиромона хоҳиш мекунам, занг бизанед раисони маҳаллаотона, дар ҳамун сиписка рӯйхада ҳам ҳаст, чанд сома маблағ гузоштагӣ, чанд маблағ гузоштагӣ нести бародаро ҳаст. аз ҳамато эҳтиромона хоҳиш мекунам бародарони азиз, саҳмотонро бигзорен, биёин ахири кор монда бетарафӣ накунен. асфала мо мехоҳем дар сатҳи баланд мо биспорем, биёин бародаро бетарафӣ накунед, саҳмотонро бигзорен. иншоаллоҳ ки дер ё зуд асфалам тамом мешавад, дар сатҳи баланд иншоаллоҳ мо меспорем бародаро. аллоҳ баракатон буда. гузаштагиҳо ҳамагитона раҳмату мағфират, ҷойшона ҷаннат, гӯшона пурнур, рӯҳ ҳаврошона аз ҳамагӣ мо шумо шод бигардонад. парвардигоро ҳамеша дар паноҳу исмати худаш ҳамагӣ мо шуморо нигаҳбон бошад. аллои меҳрибон баракат ҳазрати иброҳим ва ҳазрати исмоил алайҳиссалом дар ин деҳаи мо арзонӣ нигоҳ бидорад. омин. خوب بیننده گرامی، انا این بود صحبت های شرف شاکر و حاجی سعید در دهه درای کلات ناحیه همدانی که چنانه
بیننده گرامی، آنانی که خواندند و آنانی که فعلا شما دیده ایستاده شاهد شدید که چگونه مردم را تا داده سم میکنند. خوب، بیننده عزیز گرامی، همچنان در مقدمه این نوشته برایتان تذکر دادیم حکومت با راه اندازی همین گونه حیله و نیرنگ ها کار را درسترش خراجات را که خودش انجام دهد بر سر مردم بار کرده است. حالا اگر چنین مورد و حالت انگشت شمار بود چیزی نمی گفتیم. بر فرض مثال سیل آید و راه یا صنفخانه های مکتب خراب شد، مردم جمع کنند و کمک کنند. اما چندین سال است که این حالت و وضعیت خاراکتری عمومی کشوری گرفته است و برای مثال منفرش‌سازی راه‌ها در تمام نواحی و روستاهای کشور به یک سبقت دروغی، ننگ و ناموس داخل ناخنک بدل شده است. مثلا چنانه از همین صحبت‌های کلان‌های دره کلات هم آگاهی یافتید، مردم را مجبوری به ناموس می آورند که چرا فلان ده هم میکرده است و ما نه؟ آیا این که ما برای کی میکنیم؟ برای خودمان و فرزندان خودمان میکنیم گفته. این یک نوع آشکارای فشار آوری و زوراوری بر بالای مردم از طرف حکومت است. این هم در حالی است که مردم نلاگ راه یعنی انداز راه را هم می سپارند. آخر ببینید نگلس یا به حیای حکومت رحمانوف تا کجا بالا گرفتگی که این اصولی به اجبار از جیب مردم انجام دادنی میسیه و مسئولیت خود را حتی در رسانه های خودش تشویق و تبلیغ میکند. برای آزمود به امید خاور سایت رسمی حکومت تاجیکستان یک سر زدم که این مسئله منفرش‌سازی چگونه منعکس یافته است. حالا اینجا مشت نمونه خیروار فقط چند از سرلوحه های این خبرگزاری رسمی را برایتان در این برنامه تقدیم می نماییم. دقت دهید، در شهر خوجند کارهای منفرش کنی وسعت می یابد. ایونی یعنی دیوم ایونی سال 2026. دوشنبه دوم جون سال 2026 امیت خاور به پیشواز 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان آسفالتکاری سرک، جاده، خیابان بهرام فیروز در شهر خجند آغاز شد. در این باره امیت خاور به نقل از خدمات مطبوعاتی رئیس ولایت سغد گزارش می‌دهد. مثلا ببینید 35 سالگی استقلال دولتی در شهر گلستان منفرش‌کنی راه‌ها ادامه دارد. 7 می 2026. آسفالتکاری سرک موتر رو زعفرآباد، حمیدعلیوف، گلستان، دوستی آغاز شد. باز دقت کنید 28 سپتامبر 2025 در دهه تامین ناحیه عینی منفرش‌کنی راه داخلی دهوی آغاز یافت. 16 ایول 2025 منفرش‌کنی راه ماشینگردی چیمتپه شراره حصار آغاز گردید. 24 اپریل سال 2025 در ناحیه رشت آسفالتکاری بیش از 3 کیلومتر سرک داخلی دهکده پاجه پایین آغاز شد. رشت 18 آگوست سال 2024 امیت خاور با حمایت مقام اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه رشت و با همکاری کارآفرین میهندوست محب جان باباجانوف آسفالتکاری بیش از 3 کیلومتر از سرک‌های داخلی دهکده پاجه پایین جماعت دهات باقی رحیمزاده آغاز شد. 35مین سالگرد استقلال دولتی. سهم باشندگان و کارآفرینان شهر استروشن در آسفالتکاری سرک‌ها چشمگیر است. 16 جون سال 2024 آبادانی میهن از آبادانی محل سرچشمه می‌گیرد. در جماعت دهات پخت آباد شهر ترسونزاده آسفالتکاری بیش از 300 متر سرک آغاز شد. 16 سپتامبر سال 2023 دوشنبه 16 سپتامبر سال 2023 امیت خاور با حمایت مقام اجرایی حاکمیت دولتی شهر ترسونزاده و با جلب کارآفرینان و باشندگان دهات پخت آباد آسفالتکاری بیش از 300 متر سرک دارای اهمیت جمهوری آغاز شد. 35مین سالگرد استقلال دولتی. در دهکده مهرآباد ناحیه دیواشتیچ آسفالتکاری سرک آغاز شد. 13 جولای سال 2023 دوشنبه 13 جولای سال 2023 امیت خاور 11 جولای در چهارچوب برنامه‌های استقبال از 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای آسفالتکاری سرک دهکده مهرآباد جماعت دهات مجون در ناحیه دیواشتیچ آغاز گردید. در فرخار آسفالتکاری 6 کیلومتر سرک‌های محلی آغاز شد. 6 جولای سال 2023 دوشنبه 6 جولای سال 2023 امیت خاور سرک خیابان به نام شهید نصراللهوف
در شهرک فرخار به طول 1 کیلومتر در حال آسفالت شدن است. این اقدام با ابتکار مقام اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه فرخار و با جلب کارآفرینان محلی انجام شده است. 35مین سالگرد استقلال دولتی. در ناحیه مؤمن‌آباد سرک‌ها ترمیم و نوسازی می‌شوند. 2 نوامبر سال 2025 دوشنبه، 2 نوامبر سال 2025 آمیت، خاور. در چهارچوب استقبال از 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه مؤمن‌آباد بیش از 16 کیلومتر سرک محلی هموار و آسفالت شدند. همچنین پیش بینی می شود تا سال 2026 24 کیلومتر دیگر از سرک‌ها به طور کامل ترمیم و نوسازی شوند. بیش از 50 کیلومتر سرک‌های محلی ناحیه دیواشتیچ آسفالت شدند. 19 اکتبر سال 2025 بیش از 10 کیلومتر سرک‌های داخلی محله راق ناحیه مستچاه آسفالت خواهند شد. 14 سپتامبر سال 2025 35مین سالگرد استقلال دولتی. در استروشن بیش از 60 کیلومتر سرک به طور کامل آسفالت شد. 28 آگوست سال 2025 در کانی بادام 90 کیلومتر سرک داخلی آسفالت شدند. 26 آگوست سال 2025 در ناحیه جبار رسولوف 70 کیلومتر سرک داخلی آسفالت شدند. 24 آگوست سال 2025 35مین سالگرد استقلال دولتی. 25 کیلومتر سرک دهکده گلزار شهر کولاب آسفالت می شود. 4 جولای سال 2025 آبادانی در دهات 4 کیلومتر سرک دهات توگرک ناحیه واسع آسفالت می شود. بیننده عزیز گرامی، اکنون دیدید که از همه آنچه که در خاور بود تقدیمتون نمودیم که مردم راه راست کرده ایستند. یعنی این سرلوحه ها رو بیننده گرامی میبینیم و انگشت حیرت و ندامت از یک چنین کار و عمل این حکومت حیله‌گر میگزی. جای آن که ایزا بکشد دستی کوتاهش رو شده است، کاری که میبایست میکرد مردم دارد انجام میدهد، برعکس آن رو دستاورد پای و قدم فیض و برکت خودم پیشوا میگوید و تبلیغ و تشویق میکند. مردم فلان دهه پول حج خود را برای منفرش راه صرف کردند. واقعا دهشت است. وطن مانا میسازیم و بهشتی روی زمین میکنیم. رواتون لخچه. اگر همین اخبار را مرور کنید این کار را سالهاست دارد اجرا میکند، ولی در سال 2024-25 اوج گرفته است، سرعت گرفته است، در حالی که مثلا در این مدت رجب‌بای احمدزاده رئیس ولایت سوخت که با اقدامی گرفته مؤلف اصلاح قافلان بای لقب گرفت و ناچار بای را حذف کرد و رجب شد، اما همانا ادامه پول جمع کنیش ادامه دارد. در خاور فقط در همین موضوع اسفالت 13 صفحه پر شدگی بوار در همین امید خاوری، یعنی که سامانه رسمی حکومت، که در هر صفحه 20 خبره که همش در رابطه با منفرش‌سازی راه‌ها از طرف صاحبکار یا صاحبکاران با ننگ و ناموس و مردم عزیز و جمع آوری، یعنی پول و سهمیه مردم نوشته شدگی. چرا مردم سهم داشته باشد برای منفرش‌سازی؟ گویا با این کارهای یعنی که انجام میدهند وطن مانا آباد میکنیم، وطن مانا بهشتی روی زمین میکنیم. شما بیننده عزیز و گرامی، یک بار یا در یگان جا شنیدید یا دیدید یا خواندید که یا میان این شرکت و مؤسسه ها و یا صاحبکاران وطن دوست نام های نزدیکان رحمانوف باشد؟ مثلا شنیدید که حسن اسدالله زاده فلان مقدار راه حسابخوز چپای زادگاهش را منفرش کرد، اما میشنوید که حسن برای چند همسایش از دیگر جا قطعه زمینی نزد حولگی داده، آنها را خزانیده، در زمین حولی های آنها برای خودش قصر ساخته است که در برابر آن بوکینگهام یکی از شاهان انگلیس باور کن کلبه‌ای محقر میتواند در برابر قصر حسن. و یا شنیدگیت که زویر، شمس‌الله، زین‌الله، ظریف بیگ، رمز، اشرف، جمالدین در فلان محل 10 کیلومتر راه هم منفرش کرد. در سالی که کلاب را سیل زد یک تاجر خداترس تاجیک 12 خانه ساخت و داد با جهازش، اما یگان توی اینها حتی یک بور یا یک چمچه و طبق کاسه نبردند و حالا این تاجر نامدار در کنج زندان شیشتگی است. رستم آزاده در سال کرونا ویروس کمک‌های بشردوستانه خیتای اینام خودشون با مردم عرضه کردند و تقدیم کردند. اینها کار خیر ثواب هیچ گاه نکردند و نمیکنند، برعکس میدزدند.
سرسونترین بیزنسمن‌های تاجیکستان ای اولاد رحمانوفند. اسماعیل پینگوینگی دست بخیر چند سال پیش با دو عائله در ازبکستان خانه و در خریده داد، اما باری شنیدید که فلان کیلومتر راه را منفرش کرده باشد. ولی ما و شما خوب میدانیم که مردم مجبور می شود که سوم بوتیه. شما باور دارید که مردم که با عذاب علیم قوت خود را از مهاجرت به دست می آورد میگیرد و برای منفرش سازی چوشلک میکند. کانال خراب می شود، مردم پول جمع میکند. ترانسفورماتور می سازد، مردم پول جمع میکند. باغ می سازد، مردم پول جمع میکند. سیل می آید، برای رفع عواقب وی خانه به خانه از مردم پول جمع میکنند. در غرب زمین جنبشی دیدید که گفتی گپو ای مردم پول گرفتن، یعنی که با جای اینکه کمیته حالات فوق‌العاده و دولت یعنی که پول جدا کنه، یعنی کاری انجام بتیاد، از مردم زدن گرفتن، پول حج مردم گرفتن. دیدید همینا را همه. یک سوال با رحمانوف، خطای 1.5 میلیارد اهالی داره، چرا آنجا کوچه رو مردم اسفالت نمیکنند؟ اگر خطایی ها $1 10 سومونیگی نه 500 سومونی صدقه یا خیر جاریه کنند، صدها کیلومتر اسفالت پوش میشود. هندوستان از 1.5 میلیارد هم گذشتگی ای، چرا آنجا از مردم پول جمع نمیکنند تا راهاشون رو منفرش کنند؟ اما امام رحمانوف مویه چپ شغل مردم نیست، بلکه اشتنانه گفتیم مردم انگ دنگ و گل و گمراه کرده پول جیب مردم برآورده ایستاده است و حتی این مسئله را در پیامش بدون شرم و خجالت رکلام کرده ایستاده است. خودتان بیننده گرامی یعنی که ببینید و قضاوت کنید که این پیشوا چیها گفتگیه. نگاه کنید چی میگه. قابل ذکر است که طی 3 سال اخیر در کشور بیش از 3000 کیلومتر راههای محلی از جمله 2600 کیلومتر از حساب صاحبکاران و اهالی بنیاد و تجدید گردیده. حالا این اقدام نیک با مرام ادامه دارد. 2600 کیلومتر، دقت بیننده گرامی، با استفاده از فرصت به همه صاحبکاران و مردم شریف تاجیکستان برای سهمی ارزنده در تجدید و ساختمان راهها، بنیاد مؤسسه‌های اجتماعی به خصوص مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی و میانه عمومی و دیگر کارهای آبادانی و بنیادکاری از صمیم قلب میnnتداری بیان می‌نمایم. از 29000 انشاءات و بناهای به افتخار جشن 35 سالگی به نقشه گرفته شده تا امروز 26000 آنها به استفاده داده شدند. دقت کنید بیننده گرامی، از 29000 انشاءات و بناهای به افتخار جشن 35 سالگی به نقشه گرفته شده تا امروز 26000 آنها به استفاده داده شد که بیش از 70% از حساب صاحبکاران و شهروندان است. چاپلوسا خوب دقت کنید، همین پیام پیشواتون نگاه میکنه، پس همتری پیشرو نچردونجنه برای ملت. باور دارم که تا جشن مقدس ملی شماره آنها از 30000 میگذرد. نگاه کنید، این پیام رحمانوف است. با استفاده از فرصت من باری دیگر به همه صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه و شهروندان وطن دوست و زحمت قرین مانند گناموز و مسئولیت شناس مملکت صمیمانه سپاس و منتداری اظهار می‌نمایم. قابل ذکر است که طی 3 سال اخیر در کشور بیش از 3000 کیلومتر راههای محلی از جمله 26000 کیلومتر از حساب صاحبکاران و اهالی بنیاد و تجدید گردیده. حالا این اقدام نیک با مرام ادامه دارد. با استفاده از فرصت به همه صاحبکاران و مردم شریف تاجیکستان برای سهمی ارزنده در تجدید و ساختمان راهها، بنیاد مؤسسه‌های اجتماعی بخصوص مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی و میانه عمومی و دیگر کارهای آبادانی و بنیادکاری از صمیم قلب منتداری بیان می‌نمایم. صاحبکاران و مردم تاجیکستان بسیار باننگ و ناموس هستند. وقتی من به دههای دوردست میروم و میبینم چگونه مردم وطن عزیز خود را دوست می‌دارد، چگونه مردم با یک ذوق بی‌نهایت حتی بسیاریش خانه‌های استقامتی خود را تعمیر نکرده، کوچه و رسته‌ها، خیابان‌های خود را و در بنیاد مؤسسه‌های تا مکتبی، مؤسسه‌های تعلیمی حصه‌گذاری کرده ایستادند.
وظیفه جانی و ایمانی ما شما صادقانه با این مردم، انم که با مردمی با ننگ ناموس صادقانه خدمت کردن است. باور کنید دهشت نیست بیننده گرامی. بار دیگر تکرار شود هم گفتنی هم که چرا در بین این صاحبکاران نام و نسبی هیچ یکی از نزدیکان رحمانوف نیست، یا این 35 سالگی برای مردم مهم بوده است که مردم غلامن، اویلایت که مردم غلام کردگین، چرا برای یعنی که زایرک علولک بلولک خشتک سر تنورک میخچه پرک تخچه پرک عزیزمو و مریم بی و اسدالله و الله لعنت کنه گروهشون در بگیره برای اون مهم نیست؟ مردم غلامی همینان چرا اینو راه نمیسازن یا فقط اینو باید بدزدن؟ در فراورد این برنامه باز هم چند جمله از یک خبر دیگر درباره منفرسازی راه در ناحیه همدانی که هنوز سال 2022 چاپ شدگی بود از امید خاورد یعنی براتون تقدیم میکنیم. 4 جون سال 2022 ساعت 9:57 دوشنبه 4 جون سال 2022. امید خاور. به مناسبت استقبال از 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در دهکده مهنت‌آباد جماعت دهات مهنت‌آباد ناحیه میرسعید علی همدانی کارهای آسفالت پوشانی سرک موترو دهکده‌های مهنت‌آباد گلستان آغاز شد. این خبر را مقام اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه یاد شده به امید خاور اعلام کرد. بازار علی اودینزاده رئیس ناحیه اظهار داشت که بر اساس برنامه اقدامات مقام اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه میرسعید علی همدانی کارهای سازندگی و آبادانی در ناحیه با شتاب ادامه دارد و کارآفرینان با وجدان و میهندوست محلی نیز در این روند سهم ارزشمندی می‌گذارند. باشندگان برای ابراز چنین توجه و حمایت دولت و حکومت کشور به ویژه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان سپاسگزاری کرده و تأکید نمودند که برای استقبال شایسته از 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با عزم و اراده راسخ تلاش خواهند کرد و در پیشرفت و زیباسازی ناحیه سهم خود را خواهند گذاشت. خوب بیننده عزیز گرامی، واقعا هم دیدید که خیلی دهشت است. الله شاهد است، دیگر نمیدونیم چی بگیم. حالا بیننده عزیز گرامی که این راه با پول مردم و صاحبکاران منفرش می شود، پریچام توت ساکنان برای ظاهر نمودن چنین غمخوری به دولت و حکومت مملکت با خصوص پیشوای ملت محترم امام علی رحمان اظهار میnnatdاری نمایند. خودشون بسازند، هم خودت برای شکمت در رستوران سیر کنی، خیلی بگوی رحمت به پیشوای ملت که من پول دادم شکمم سیر شید، یا برای قدی زنت خورای زنت حامله شد بگوی رحمت به پیشوای ملت که من قد زنم خور رفتم زنم حامله شد. این هم طریقه پای این چی معنی داره این کارو؟ و ایزو بکشی شرم کنید دیگه شما، یعنی چگونه دولت داری است که از 3000 کیلومتر 10600 کیلومترش با پول مردم روز کرده است، از 29000 انشاءاتی که در پیامش گفته است یعنی 70% صاحب کارو کردن. هی باید کجا توری میگیره؟ ناشگری میگن این ملت همون استقلالیت هم ناشگری همین دولت داریت هم این چی دولت داریه که مردم یعنی که مشکلات درست کرده رنگی در شورابات با همون کار انجام داده ایستن با تو جشنی یعنی که 35 سالگی را باید خودمون ایرا بسازیم خودمون بکنیم بعد بگیم که پیشوای ملت این کار انجام داده است یا که با تشبث و هدایت ها و دستورهای پیشوای ملت این کار انجام دادیم. این چی دهشت است. خب امیدوارم که ملت و مردم خودش میفهمه دیگه که چی بدبختی ها برای ما شده ایستادن. بله بیننده عزیز گرامی، خدا کند که دولت ما به دست این ملت برسد و الله سبحانه و تعالی ما را دولتی بدهد که در خدمت این ملت باشد، نه اینکه ملت در خدمت دولت باشد. خوب با امید آبادی وطن و آزادی آن از دست این عائله واقعا هم خیلی گرسنه و واقعا هم خیلی یک دودمانی پلید خداوند این ملت را از این بدبختی ها نجات دهد. با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.